خداوندا، کوههای ما از بی آبی شکاف خورده و زمین ما غبارآلود و دامهای ما در آغلهای خود سرگردانند و چون زن بچه مرده فریاد میکشند و از رفت آمد بی حاصل به سوی چراگاه ها و آبشخورها خسته شدند. بار خدایا، بر ناله گوسفندان و فریاد و آه شتران ماده رحمت آور. خدایا، به سرگردانی آنها در راه ها و ناله هایشان در خوابگاه ها رحمت آور. بار خدایا، هنگامی به سوی تو بیرون آمدیم که خشکسالی پیاپی هجوم آورده و ابرهای پرباران از ما پشت کرده و خشک و نامهربان بدون بارش قطره‌ای باران گذشتند. خدایا، تو امید هر بیچاره و حل کننده مشکلات هر طلب کننده می باشی. خدایا، تو را می خوانیم در این هنگام که همه ناامید شدند و ابر رحمت بر ما نمی بارد و حیوانات ما نابود گردیدند. ما را به کردار ما عذاب نکنی و به گناهان ما کیفر ندهی. خدایا، رحمت خود را با ابر پرباران و بهار پرآب و گیاهان خوشمنظر شاداب بر ما نازل فرما. بارانی درشت قطره بر ما فرو فرست که مردگان را زنده و آنچه از دست ما رفته به ما بازگرداند. خدایا، ما را با بارانی سیراب کن که زنده کننده، سیراب سازنده، فراگیر و به همه جا رونده، پاکیزه و بابرکت، گوارا و پرنعمت، گیاه آن بسیار، شاخه های آن به بار نشسته و برگ هایش تازه و آبدار باشد، تا با چنان بارانی بنده ناتوان را توان بخشی و شهرهای مرده‌ات را زنده سازی. خدایا، بارانی ده که بسیار ببارد تا زمینهای بلند ما پرگیاه شود و در زمینهای پست روان گردد و نعمتهای فراوان در اطراف ما گسترش یابد تا با آن میوه های ما بسیار، گله های ما زنده و فراوان و سرزمین های دورتر از ما نیز بهره‌مند گردند و روستاهای ما از آن نیرومند شوند. اینها همه از برکات گسترده و بخشش‌های فراوان تو باشد که بر سرزمین‌های فقر زده و حیوانات وحشی ما نازل می‌گردد. خداوندا، بارانی ده دانه درشت که پیاپی برای سیراب شدن گیاهان ما ببارد، چنان که قطرات آن یکدیگر را برانند و دانه‌های آن به شدت بر هم کوبیده شوند. نه رعد و برقی بی باران و ابری بی ثمر و کوچک و پراکنده و نه دانه‌های ریز باران همراه با بادهای سرد. خدایا، بارانی پر آب فرو فرست که قحطی زدگان به نعمتهای فراوان رسند و آثار خشکسالی از میان برود، که همانا تویی خداوندی که پس از ناامید شدن مردم باران را فرو میفرستی و رحمت خود را همه جا گسترش میدهی و تویی سرپرست نظام آفرینش که به ستودن سزاواری.